در یه روستا زن و شوهری 3 پیرمرد رو دیدن که بیرون خونه نشستن. چند ساعت گذشت و پیرمردا همچنان اونجا بودن. زن بیرون رفت و گفت شما چند ساعت اینجا نشستین؟ حتما گرسنه‌این. غذا آماده است. بیاین داخل و با ما غذا بخورید. یکی از پیرمردا گفت ما هیچ وقت همزمان وارد یه خونه نمیشیم. زن گیج شد. پیرمرد توضیح داد اسم من ثروته. اگه بیام داخل این خونه پر از ثروت و فراوانی میشه. این که کنار من نشسته اسمش موفقیته. اگه اون وارد خونه بشه هر کاریو که شروع کنید در اون موفق میشین. و اسم این یکی هم عشقه. اگه وارد خونه بشه این خونه همیشه پر از عشق خواهد بود. زن رفت داخل خونه تا با همسرش مشورت کنه و تصمیم بگیرن کدوم پیرمرد رو راه بدن. همسرش با شنیدن همچین چیزی خوشحال شد و گفت بیا ثروت رو دعوت کنیم. زن گفت چرا موفقیت رو دعوت نکنیم؟ بعد از چند دقیقه زن برگشت و به پیرمردا گفت ما عشق رو انتخاب کردیم. لطفاً بیا داخل و ناهار و مهمون ما باش. عشق بلند شد و به سمت خونه راه افتاد. یهو اون 2 پیرمرد دیگه هم بلند شدن و پشت سرش راه افتادن. زن پرسید شما که گفتین نمیتونید همزمان وارد خونه بشید، پس چی شد؟ یکی از اونها جواب داد اگه ثروت یا موفقیت رو دعوت میکردین اون 2 تای دیگه بیرون میموندن. اما چون عشق رو دعوت کردید هر جا اون بره ما هم همراهش میریم. چون هر جا عشق باشه ثروت و موفقیت هم حضور دارن. در صفحه ما محتوایی هست که کمکت میکنه هر روز 1% بهتر بشی. بهمون ملحق شو.